زن ایرانی و در ایران اسلامی باید کوششش این باشد که هویت والای زن اسلامی را اونچنان زنده کند که چشم دنیا را به خود جلب کند. هویت اسلامی این است که زن در عین اینکه هویت زنانه خود را حفظ می‌کند که طبیعت و فطرت است و برای هر جنسی خصوصیات اون جنس ارزش است، یعنی اون احساسات رقیق را، اون عواطف جوشان را، اون مهر و محبت را، اون رقت را، اون صفا و درخشندگی زنانه را برای خود حفظ می‌کند، در عین حال هم در میدان ارزش‌های معنوی پیشروی کند، هم در عرصه مسائل اجتماعی و سیاسی و ایستادگی و صبر و مقاومت و حضور سیاسی و خواست سیاسی و درک و هوش سیاسی، شناخت توطئه‌های دشمن، شناخت روش‌های دشمن، در این زمینه‌ها هم باید روز به روز پیشرفت کند و هم در زمینه ایجاد عدل و انصاف و محیط آرامش و سکونت در داخل خانواده، در این هم باید پیشرفت کند. شما باید به وظایف شخصی خودتون در محیط کار، در محیط زندگی، با همسر، با فرزندان، با همسایه، با دوستان عمل کنید و پیوندهای معمولی اجتماعی رو برقرار کنید به صورت سالم. در عین حال باید در میدان سیاست، در صحنه انقلاب، در کارهایی که نظام اجتماعی از شما میطلبد، در انتخابات، در میدان جنگ، در عرضه کردن خواست انقلابی و ملی خود در سطح کشور و جهان حضور داشته باشید. زن در این صراط باید حرکت کند. عظمت و جلالت و علو مقام و مقدار برای زنان در این راهی که در آن تقوا هست، عفاف هست، دانش هست، نطق هست، ایستادگی در میدانهای گوناگون محتاجی ایستادگی هست، تربیت فرزند هست، زندگی خانوادگی هست، همه زینت‌ها و فضیلت‌های معنوی در آن هست. باید در این جهت زنان حرکت کنند. بدانید در سرتاسر دنیا امروز ما زنانی که مثل این مادران شهدای ما، مادر 2 شهید، مادر 3 شهید، مادر 4 شهید، که در جامعه ما مادرانی با این خصوصیات که از پدرها بهتر و قویتر و آگاهانه تر ایستادن در این میدان بسیار داریم. شبیه اینا در هیچ جای دنیا امروز نیست. این همون تربیت اسلامی است. گاهی مادر یک شهید حقیقتاً یک نخبه فکری و روحی است. یک انسان برجسته است. انسان تحت تاثیر قرار میگیره. نخبه اون نیست که بتوانه برجستگی خودش رو بدون ادعا با شخصیت خود، با هویت خود، با ذات خود به دیگران تفهیم کنه. اینو انسان میبینه. زن جوانی که حفظ حرمت همسر اسیرش را میکند که 10 سال این مرد اسیر بوده از در زندانهای دشمن، 10 سال 11 سال دوران اسارتش بوده. این زن جوان با کمال عفت و سربلندی و پاکدامنی خود را حفظ کرده است. این ارزش نیست، ارزش این هاست. زن اسلامی زنی است که راه را درست می رود، هدف را درست تشخیص می دهد و در این راه حاضر به فداکاری است و چنین زنی عظمت می آفریند. همچنانی که زنان ایران عظمت آفریدند